بده من بهت کمک میکنم. نه 2 دقیقه دیگه تموم میشه. تو فقط حرف بزن. راستش یه حرف خیلی خاص دارم که میتونم بهت بگم. واقعا؟ چه حرف خاصی؟ فرح دخترم سری بیا اینجا. چشم خاله اومدم. من الان برمیگردم. مریم چه مشکلی داری؟ هیچ مشکلی. درسته تو دیگه ازدواج کردی. این خیلی خوبه که مسائل بین خودت و احمدو نمیخوای با من در میون بذاری. ولی مریم ما با هم یه دوستی قدیمی داشتیم. ما مشکلاتمون رو با همدیگه در میون میذاشتیم. لطفاً بهم بگو که مشکل چیه. من نمیخوام برم. خب درسته برنامه رو کنسل میکنیم. نه از سینما رفتن حرف نمیزنم. تو نمیخوای بری مالزی؟ میشه بدونم چرا نمیخوای بری؟ دیگه تحملشو ندارم. دیگه توانمو از دست دادم. من زنده‌ام ولی حالا روزا از مرده هم خیلی بدتره. من باشه خاله نگران نباشید. اول صدقه میدیم بعد میریم بیرون. از صدقه حرف میزنه؟ آره این بار نباید فراموش کنیم وگرنه بدجوری دوام میکنه. باشه درسته. احمدم هنوز حاضر نشده. پس یه چایی برام میاری؟ وای از چای دست نمیکشی. از چای درست کردن خسته شدم. ممنونم. مریم عرفان لطفاً این حرفا رو به کسی نگو. باشه؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.